خب حالا بخش رخ رو الان پاکسازی کردیم. ملات رو برداشتیم. زیر پامون رو تمیز میکنیم. حالا اینجا متاسفانه برای اینکه ملاتشون چیز بشه اومدن یه ملات سخت‌تر دیگه ریختن. خدایا اینم نمونه ملاتی هست که حالا که ریختن. همتراز سختیش با سنگه. بند ما یعنی این بوده که اصلا نیازی به پر کردن نداره. یعنی ما اگه میخوایم پرشم بکنیم، مساله‌ای که حالا میام معرفی میکنم، ماسه بادی هست، آهک هست، پودر سنگ خود گندمک، گاهن یه مقداری خاکستر هم ما میریزیم و اگر 6 تا مشت از اون مصالح داشته باشیم 1 مشت سیمان سفید میریزیم که حالا این سیمان سفیدم بیشتر برای بست کارمون هست. بست کار همونه که این سیمان خودشو بگیره. البته تو این مسیرها ما گاهن میایم خاک رسم تو ملاتمون میریزیم که اون بس زیاد سخت نشه تو بند کارمون. ولی جایی هست که نیاز سخت‌تر بشه، حالا دیگه خاک نمیریزیم، این کارا رو دیگه نمی کنیم. الان مساله‌ای که در ایتالیا استفاده میشه برای این بندا به جای سیمان سفید یه ماده‌ای هست به نام لدان که پای آهکی هست. این بس مساله هست. فرض کن تخت جمشید که الان کار کردن، سنگ سیاه مجدآباد اگه باشه اونجا، پودر سنگ سیاه، خاک آجر، آهک و لدان، اینا رو با هم ترکیب کردن و توی بنده رو پر کردن. این هم بخشی از کار بنده است. جناب فرخ‌مهر دیگه حالا سوالی هم داشته باشی. یه قیافه نحس منو میشناسن. هم خودتون رو معرفی کنید، چند سالتونه، چی شد که اصلا اینجوری شد اومدید اینجا؟ یه داستان خوب و خوشی از اون چیزی من میدونم ولی دوستان باید بدونن. بنده رحمان سلیمانی هستم. آذر 1351 به دنیا اومدم. ادبیات فارسی خوندم، شاید هیچ ارتباطی نداشته باشه، ولی خب از سال 85 نزد استاد شیشه‌گر کاشی 7 رنگ یاد گرفتم. ساخت کاشی‌های قدیمی و سفال نقش برجسته مدرک صنایع دستی هست. ممتاز انجمن خوشنویسان رو دارم، یعنی سال 74 خط شکسته رو ممتاز گرفتم. همین دستایی که الان پتک دستشه میتونه خطاطی هم بکنه. حجاری رو نزد استاد شبیه یاد گرفتم. قلمزنی رو فلز و یه بخشیش رو مدیون استاد زند هستم که راهنمایی کردن و بخش عمده این مطالعات رو فرهنگ و زبان باستان و چگونگی ساخت و ساز ابزار نگارشی و ابزار جنگی هخامنشیان، یعنی اینکه
2500 سال قبل کارگاه‌های آهنگری هخامنشیان خنجرشون رو چجوری درست می‌کردن که نمونه‌های آنها رو ساختم و 10 سالم وارد دنیای مرمت شدم. اون مرمت رو اون 15 سالی که شاگرد استاد شیشه‌گر بودم مرمت رو از ایشون یاد گرفتم. در این میان دوستانی هم بودن که تحصیلات حالا دارن دانشگاهی به صورت علمی منو راهنمایی کردن. اون چیزی که مربوط میشه، اون نوشته‌هایی که مربوط میشه به دانش حالا مرمت، چه بنا چه اثر، بخش عمده‌ایش رو مطالعه کردم، به صورت علمی دنبال کردم. ولی زمانی که شما یک کار علمی در مورد مرمت اثر یا بنا رو مطالعه میکنی، وقتی وارد کار میشی یه چیز دیگه است، یه دنیای دیگه میبینی. تا زمانی که وارد کار نشدی نمیتونی بفهمی که باید چی کار بکنی. شما هر چقدر کتاب مطالعه بکنی کمک میکنه، نه که نمیکنه، ولی عملی یه چیز دیگه است. و تجربه، نمیخوام بگم حالا تجربه دارم، ولی خب دوستانی هستن که هم علم و هم تجربه رو کنار هم گذاشتن و شاخن توی مرمت. خلاصه خیلی حرف میزنم. ما الان یه مرحله‌ای رسیدیم کار که دیگه ملاتامون آزاد شده، یعنی اینها دیگه آزاده. اگر توی کارم باشن هیچ مشکلی نداره که حالا اگر فرض کن اینجا یه مقداری ملات قدیمی باشه، ما چی کار میکنیم؟ میخوایم دیگه ملات خمیریمون بریزیم. قبل از اینکه ملات خمیریمون رو اینجا بریزیم یه دوغابی ماسه و آهک با هم قاطی میکنیم میریزیم تو این. بعد دیگه ملات خمیریمون رو پهن میکنیم اینجا. تلفنم هم زنگ خورد. توصیم رفتون هزارهای سردرم بده بگیریم. باید بریم همونجا. اینو تموم کنیم بعد بریم. خب اینجا دیگه برداشت اصلی کار ما تو این بند تمام شده. یه لایه رو دیگه داره که ما تو مرمت لایه لایه برمیداریم، سری نمیریم سر اصل مطلب. مثلا میشه پیکور دست بگیری سری بزنی بری، سرعت کارم میره بالا ولی سنگ آسیب میبینه. یا اینکه مثلا ما فرز تیغه بزنیم اینو برش بدیم، اونم یه آن فرز از دستمون در بره، یه لبه‌ای بزنه دیگه کاریش نمیشه بکنی. ولی آروم آروم با قلم و چکش میریم جلو که کارمونم اثرمون آسیب نبینه. خب ورودی نارنجستان قوام هستیم الان. ورودی 2 تا سنگ حکمی 4 تراش به صورت نقش برجسته که این سنگا پیرنشین بهش میگن. حالا بالای این سنگا 2 تا سنگ عذاره داریم با حجاری نقش ترنج، یعنی اون چیزی که وسط این 2 تا قرار گرفته بهش میگن ترنج. 4 گوشه اینها 4 تا لچکی هست، اینا لچکی بهش میگن و ترنج وسط لچکی. و کف کارم به صورت شونه‌ای زبر شده. حاشیه هم یه حاشیه نیم سانتی هست که حالا شکل و شمایل کار ما رو، کار اونها رو زیبا میکنه. این سنگ برای حدوداً 100 سال قبل هست. این 2 تا سنگ ها حجاریش هم برای همون موقع است. پاچه سنگ یعنی پایین سنگ، این قسمت ما به این میگیم پاچه.
پاچه سنگ آسیب دیده، به مرور زمان رطوبت رسیده بهش و حالا ما همینو طبق اصول و مبانی مرمت حفظش کردیم. یه گوشه‌هایی هم که سنگ نبوده به صورت قلبه‌ای سنگ گذاشتیم که حالا دیگه اون نمای منظر بصری حفظ بشه. سنگ این ورم باز این قسمت و این قسمت، این هم اومدیم باز این گوشه زیر پاچه سنگ 2 تا تکه گذاشتیم که یه سکو باشه برای این، که این دیگه بیشتر از بین نره. توی مرمت این قسمت چون این سنگ بیشتر خورده شده، این قسمت ما اومدیم سنگ اضافه تر گذاشتیم، یعنی 30 سانت سنگ گذاشتیم که سنگمون سوار باشه، به اینجا فشار نیاد. یعنی این قسمت آسیب دیدگی سنگ تقریبا 3 سانت هست، یعنی 3 سانت این سنگ 3 سانت و نیم آسیب دیده، ولی همین حالت هم میشه حفظش کرد و نگهداریش کرد که دیگه بیشتر از این آسیب نبینه. این کار هنوز ادامه داره یا نه؟ این کار دیگه تمام شده. اگه رنگ سفیدم به این شکل می‌زنیم، ما شیره آهک با خاکستر قاطی کردیم، رو سنگ زدیم که اون باکتریا رو سنگ گرفته بشه، دیگه بیشتر از این آسیب نبینه. ولی این سنگ 6 ماه 1 سال دیگه دوباره یه دوغابی میخواد، همون مساله اگه لدان گیرمون بیاد بتونیم استفاده بکنیم. اینجا استقامتش تقریبا میشه تا 50 سال 60 سال دیگه تضمین کرد که دیگه نپوکه. از شما قربونت برم آقای فرخ.